سلام، جمعه 6 آذر 88 27 نوامبر 2009 میلادی. امروز درباره 6 موضوع صحبت میکنم. موضوع اول تجمع روز گذشته بسیجی ها در مصلای تهران بود که به نظر میرسه از خیر استادیوم 100 هزار نفری آزادی گذشتن، چرا که بیشتر از چند هزار نفر آدم نمیتونن جمع کنن، 2-3 هزار نفر و در همون مصلا تجمع کردن. و نکته جالبی که در خبرها بود این بود که پاره ای از تاکسی ها و شخصی ها از سوار کردن بسیجی ها گفتن ما خودداری میکنیم و به نظر من این یکی از بهترین انواع مقاومت منفی است که یکی از اشکال خوب مقاومت مدنی است. و وقتی که تاکسی ها، مسافربرها، شخصی ها نشون بدند که اشخاصی که این لباس تنشونه احترامی ندارن و باید که به مردم بپیوندن و از این روش ها دست بردارن، از قاتلا فاصله بگیرن، هم تأثیر روانی خیلی خوبی داره و هم این که یک نوع همبستگی رو هم به وجود میاره و هم این که یک جبهه جدید امنیتی هم برای کودتاچی ها درست میکنه که حالا چجوری با هر تاکسی یا مسافرکش شخصی برخورد کنن. به هر صورت این هم در ادامه همون خبر بود. و یک چیز جالب دیگه این که امروز که جمعه هست قرار بوده که آقایون 7 میلیون نفر رو در سطح کشور بیارن در خیابون ها. همه ماها نشستیم ببینیم که این 7 میلیون نفر که ادعا کرده بودن با خانواده هاشون 30 میلیون آدم خواهند بود، چگونه در سطح کشور میان و با آرامش حرکت خواهند کرد. از نظر ما خیلی جالبه ببینیم. به هر حال از 100 هزار نفر به 2-3 هزار نفر در مصلا رسیدن، ببینیم این 7 میلیون نفرشون به چند نفر میرسه. اما نکته دوم این که آقای بهزاد نبوی در CCU بیمارستان بستری شده به دلیل مشکل قلبی که داشته و آقای مهندس موسوی و خانم رهنورد هم ازش عیادت کردن و همه ماها برخواست آزادی زندانیان سیاسی کماکان پافشاری میکنیم، به خصوص مبارزین قدیمی مثل آقای نبوی با توجه به سابقه بیماری قلبی هم که آقای نبوی داره. نکته سوم این است که جایزه آزادی برای خلاقیت به محسن مخملباف برای کارهایی که در طول فعالیتش در افغانستان انجام داده و سایر خلاقیت‌های هنریش تعلق گرفته در کشور انگلیس و محسن مخملباف هم با یک متن بسیار زیبایی هم مبلغ نقدی جایزه رو وقف کسانی کرده که در اقصا نقاط دنیا به دلیل سرکوب‌های حکومت آواره شدن و از فشار زندان و شکنجه تونستن جون به سلامت ببرن و وقف نجات اونها کرده و هم اینکه خود جایزه رو هم اهدا کرده به آیت الله منتظری با این تأکید که او پدر معنوی جنبش سبز و آیت الله منتظری کسی است که در یک قدمی رهبری کشور به دلیل اینکه بر سر اصول ایستاد و مقابله کرد با اعدام زندانیان در سال 1367 و به در مقابل آقای خمینی ایستاد، از سمتش برکنار شد و دنیا رو پشت سر خودش انداخت در پای دفاع از اصولی که داره. به هر حال این اقدام خوب محسن مخملباف به نظر من تأکید مجددی است بر اینکه شخصیت آیت الله منتظری شخصیت منحصر به فرد و بزرگی است در تاریخ معاصر ایران که در جنبش سبز هم به نظر من آیت الله منتظری به خوبی این شجاعت، صراحت و استقامتش رو نشون داده و به نظر من ایشون از کسانی است که در سالهای بعد مورخین آینده از او بسیار بسیار تجلیل خواهند کرد و از شخصیت‌های نادر دوران معاصر ماست. نکته چهارم این که آقای مهندس امیر انتظام در نامه بسیار زیبایی ضمن تشکر از حنا مخملباف که جایزه خودش رو به مهندس امیر انتظام اهدا کرده بود، یکی دو نکته خیلی
زیبایی رو مطرح کرده و اون اینکه اولا 25 سال زندان نبوده بلکه در واقع 30 سال زندانی کشیده و حرف او از روز اول و جرمش این بوده که صحبت از جدایی دین از سیاست کرده و تأکید کرده که هنوز بر این حرف استواره و به نظر من همون جوری که بعضی بچه های دانشجو به آقای مهندس امیر انتظام عباس ماندلا میگفتن، باید بگیم که این زندانی با سابقه جمهوری اسلامی، با سابقه ترین زندانی، این اسوه و الگوی مقاومت در واقع ماندلای کشور ماست که نباید بگذاریم از ذهن ما کنار بره و دور بشه. به هر حال به نظر من هم کار حنا مخبلباف خیلی زیبا بوده، یادآوری از مهندس امیر انتظام، و هم پاسخ آقای مهندس عباس امیر انتظام یک بار دیگه تأکیدی است بر اینکه چگونه در واقع این مرد بر اصولش ایستاده و ظلم بزرگی که بر او طی 30 سال رفته. نکته پنجم که میخواستم بگم این است که دانشجویان ونزوئلایی تظاهراتی رو به در اعتراض به سفر آقای احمدی نژاد به ونزوئلا کردن و در همبستگی با مبارزات مردم ایران که به نظر من از این حیث بسیار بسیار در خور توجهه که حتی در کشوری مثل ونزوئلا با حاکم پوپولیستی مثل آقای چاوز که در واقع تا گردن هم کلاه سر کشور ایران میگذاره و بنزین رو به 2 برابر قیمت قراره به ایران بفروشه و یا با پول ایران در کشورش خونه سازی کردن و دهها کار دیگه‌ای که بهایی است که از جیب ملت ایران پرداخت میشه برای اینکه آقای احمدی نژاد بتونه سفر بکنه به ونزوئلا. اما دانشجویان در این کشور در واقع در دفاع از ملت ایران، اون هم در جو ونزوئلا، دست به تظاهرات میزنن و اعتراض میکنن به رئیس جمهوری مثل آقای هوگو چاوز. و اما نکته آخری که میخواستم بگم این است که آقای البرادعی که در اطلاعیه در واقع اعلام کرده که مشکل ناامید شده از جواب ایران، پاسخ ایران رو دیگه امیدی نداره بهش، و روزنامه واشنگتن پست هم نوشته بود که آقای دنیساس از طرف آمریکا تونسته چینی ها رو قانع بکنه به اینکه اگر ایران برنامه اتمیش محدود نشه امکان درگیری در منطقه است و منافع خود چینی ها به خطر میفته. بنابراین مجموع اینها تأکیدی است بر اینکه به احتمال زیاد در اجلاس شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی یک بیانیه‌ای که مطرح علیه ایران تصویب خواهد شد و این مقدمه میشه بر دور جدید تحریم‌ها از سال جدید میلادی که از یک ماه دیگه آغاز میشه، بیش از یک ماه دیگه آغاز میشه. به هر حال این سیاست‌های نادرست حکومت در تعامل با دنیا مجدداً داره ما رو وارد یک دوره دیگه ای از فشار بر مملکت رو میکنه. من آخرین نکته ای رو که باید اضافه بکنم این است که درخواست شده، دعوت شده که در شب 16 آذر در به اصطلاح غروب در شب یک شنبه 15 آذر، شب دوشنبه 16 آذر، در بسیج اولیه برای روز دانشجو، برای اعلام همبستگی با دانشجویان در روز دانشجو که قرار است در تمام دانشگاه‌های آزاد و دولتی کشور مراسم داشته باشند، همه الله اکبر روی پشت بام‌ها بگن و در واقع در این اکسیون یا کنش سیاسی سراسری یک آمادگی عمومی و ملی باشه برای همبستگی با دانشجویان در روز دانشجو 16 آذر که در روزهای آینده به اون خواهیم پرداخت. تا فردا شاد، موفق و سرفراز باشید. به امید پیروزی ایران.